و تاریخ می نویسد آنگاه که فلسطین فریاد می زد امت در خواب بود. کسانی که در کنار ما ایستاده بودند جز تماشاگرانی خاموش نبودند. بر لب‌هایشان واژه‌های محکومیت شدید بود و در دل‌هایشان ادعاهای رسمی نگرانی عمیق. به ما گفته می‌شود فقط محکوم کنید، سکوت کنید و منتظر نوبت خود بمانید. و آن سو فلسطین است، جایی که رؤیاهای کودکان بیگناه زیر آوار دفن می‌شود، جایی که آغوش مادران ویران شده و با هر اذان پیکری برمیخیزد. و این سو امت است، با چشمانی اشک‌آلود اما بی‌عمل. درد را به واژه تبدیل می کند اما از برداشتن گام می لرزد. ما غیرت را زیر بیانیه ها دفن کرده ایم و ایمان را در پرونده های محکومیت زندانی کرده ایم. فلسطین می سوزد، تکه تکه می شود، می میرد و ما تنها واژه های تأسف را تکرار می کنیم و در انتظار نوبت خود ایستاده ایم. این سکوت خود یک جنایت است و این بی‌حسی خود نوعی قتل. و تاریخ می نویسد آنگاه که فلسطین فریاد می زد امت در خواب بود.